بفرمایید در خصوص لحظه رحلت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم سلام که فرمودن کاغذ و دوایی بیاورید که برای شما مطلبی بنویسم که از آن هرگز گمراه نشوید. فرق نشوید. آره. گمراه نشوید که عمر حالا گفته بود نعوذ بالله ایشان خزیان میگویند و از این حرفا. بله. خواستم این حدیث یک بار دیگه دقیق برای ما بفرمایید ببینم این حدیث چطوری بوده. خب این برادرم شما خبر ندارید؟ این قضیه طولانیه. قضیه طولانی است، کوچک نیست. نه همین حدیث میخوام ببینم فرمودن یعنی عین این مطلب رو فرمودن. بله همین چیزی که شما گفتید تقریبا همین مطلب درست. کاغذ و دواتی بیاورید تا برایتان بنویسم. بله همینطوری داره که اکتب لکم. بله در بخاری داره اکتب لکم. اکتب بله. حالا نگو که رسول خدا. بله بفرمایید. عرض کنم که مگر خود پیامبر و در قرآن نیامده است که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم یعنی بی سواد. این چه معنی داره؟ بله حالا جوابش از تلویزیون گوش کنید. خب جان من این یک سال دیگه نه کافیه. یک سال کافیه کافیه. آره. سوال دوم بعداً زنگ بزنید. خب خواهش خدا خیرتون بده. اما این مطلب این از نهایت سوء فهم و عدم اطلاع هست نسبت به مقام شامخ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که کسی ایشان را متصف به جهل بکنه و متصف به بیسوادی بکنه. ما پناه میبریم به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و لعنت میکنیم ظالمین را که این ظالمین سبب شدن که امت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همچنین نسبت به مقام رفیع او و مقام شامخ او جاهل باشد و کسانی که خودشان متصف هستند به انواع جهل‌های مرکب. اون کسی که خداوند متعال به او علم اولین و آخرین را عطا کرده نسبت به او بفرمایند بگویند که ایشان الیاذ بالله بی سواد بودند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم امی بودند اما بی سواد نبودند. امی یعنی از ام القرى، از مکه مکرمه بودند، مکی بودند، مدنی بودند، قرشی بودند، عربی بودند. اینا درسته صلی الله علیه و آله و سلم. اما کسی که و یعلمهم الکتاب و الحکمه معلم کتاب باشد او چطور میتواند بی سواد باشد؟ لذا رسول اعظم صلی الله علیه و آله و سلم هم خواندن بلد بودن، هم نوشتن بلد بودن، هم تمام علوم را بلد بودن، هم تمام کتاب ها را بلد بودن، هم تمام زبان ها را بلد بودن، هم علم گذشتگان را داشتن، هم علم آینده را داشتن و افضل تمام خلائق بودن و هستن. و این حرف عده‌ای از بیسوادهای قم و بیسوادهای عمری هست. علمای شیعه نظرشان این نبوده سابق، فقط این بیسوادهای قم فعلا این حرف را در بین مردم مشهور کردن، چون اینا بیشترشان میره کتابای عمری را میخوانن، بعد از روی اون به مردم چیزایی یاد میدن، تاریخ سیرت میخوانن، کتابای عمری را میخوانن. در حال این بیشتر نظر علمای بکری و عمری هست این مطلب. این اولا. و ثانیا این که بله رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نوشتن بلد بودن. و ثانیا این که اگر کسی املا بکند و به امر او بنویسن او را نوشتن میگوید. مانند این که مثلا میگین فلان قلعه را فلان پادشاه درست کرده، این قصر را رضاخان درست کرده، این قصر را رضاشاه درست کرده. خب رضاشاه خودش که بنایی نکرده، به امر او بنا آمده درست کرده. اونجا هم اگر به امر او می نوشتن این مطلب هم صدق میکرد که ایشان نوشتن این مطلب.